دموکراسی رو چرا میگن کفر است؟ به خاطر ازی که تعیین ارزش اسلام برای الله میته و دموکراسی برای انسان میته. چرا؟ ما به خود دین داریم، نظام داریم، آیین داریم. پیرو کدام کتاب هسته؟ کتاب الله. در کل زندگی خود قانون خود قرار دادیم، تابع از اوستیم. مرگ به دموکراسی. این دموکراسی لعنتی از دنیای غرب آمده، ما را بیخی بی خود کرده. عزت ما، حیثیت ما، مرتبه و افتخار ما کدام دین است؟ اسلام. کدام کتاب است؟ قرآن. پیروی از رسول الله را افتخار خود قرار میدیم. شراب خوب چیز است یا بد چیز است؟ اسلام میگه که ایره برات الله تعیین میکنه. پیغمبر هم حق نداره که ایره تغییر بده. الله گفته که انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان. پس خمر، شراب، میسر هم قمار. ایره قرآن چی گفته که شراب و قمار چی است؟ رجس است، چتلی است، عمل شیطان است و گفته که فجتنبوه، اجتناب کنید. ایناله در دموکراسی اینمی ربوبیت خالق بر مخلوق داده میشه. دموکراسی یک عقیده هست. در دموکراسی میگه که اینمی شراب و قمار خوب است یا بد است، این ما گفته نمیتونیم. کی گفته میتونه؟ پارلمان. پس اینا پارلمان خود رب خود ساخت. از این خاطر مسلمانی که ربوبیت الله را میشناسه هیچ وقت ای گفته نمیتونه که من به دموکراسی ایمان دارم. چرا ایمان داشتن و باور داشتن به دموکراسی، باور داشتن به صفت ربوبیت خالق برای کی هست؟ برای مخلوق هست. این فرمولای عقیده هست. سری کسا چون درس عقیده را نخوانده میگه هم دا کوم هم دا. یک وقتی یک کسی مرا گفت در وقتی کمونستا بود، گفت کارمل یک مارکسیست بسیار خوب است و کارمل یک مسلمان بسیار خوب است. ما گفتم تو اشتباه میکنی، یا تو نمیفهمی یا مرا بازی میتی. چطور؟ من گفتم هیچ امکان نداره که انسان هم مارکسیست شود و هم مسلمان شود. چرا؟ اسلام میگه که ان الدین عند الله الاسلام. نظام و قانون و برنامه زندگی تو اسلام است. اما مارکس میگه که دین مخدر ملت هاست، دین هیروئین است، تو باید دین نداشته باشی. حالا چطور امکان داره که مثلا هم مارکسیست شوی و هم مسلمان؟ یا لودستی، نه اسلام میفهمی نه مارکسیزم. اگر نمیفهمی که تو جنجال نمیکنم، با خدا زدگان ستیزه مکن که خدا زدگان را خدا زده است، تو را خدا زده. یا میفهمی فریب میدی، میخوای مرا فریب بدی، در حالی که از نگاه فکری و اعتقادی کسی اردوی جمع نمیشه. ایناله اگر کسی ربوبیت الله را میفهمه و اساسات دموکراسی را میفهمه که دموکراسی در اساس اندیشه و عقیده خود با اساس اندیشه و عقیده اسلامی در تکر است. اسلام میگه که این الحکم الا لله، حاکمیت مربوط الله است. الله هست بر تو ارزش ها را میده. دموکراسی میگه که اینمی ارزش ها مربوط چی میشه؟ مربوط انسان میشه. اسلام میگه که قانون آسمانی است، دموکراسی میگه قانون زمینی هست. این حالی کسی که ربوبیت الله را با اساسات اصلی دموکراسی میفهمه هیچ وقت این دوتا را جمع نمیکنه. اما کسایی که اردوی زیر نمیفهمه باز شلغه مکت شروع یک جای که نامش میمانه دموکراسی اسلامی، یعنی کافری اسلامی. میشه جمع نمیشه. ریشدار بیریش، من یک ریشدار بیریش دیدم. این چه قسم ریشدار بیریش بود که نیمش شلبت ریشش کل بود، نیمش نمیشه. ریشدار ریش کل، یا ریشدار باشه یا ریش کل باشه، هر دوش نمیشه. والا من یک مرد زن دیدم، زن مرد دیدم. چه قسم زن مرد دیدی؟ کدام خنثی را دیده؟ این حال دموکراسی اسلامی هم یک اندیشه خنثاست، نه مرد است نه زن. فهمیدی؟ از این خاطر کسایی که میگه ما با دموکراسی اسلامی باور داریم، یه بیچاره نه ازی شد نه ازو شد، در بدر شد. این حال اگر کسی در این نقاطی که ذکر میشه که الله رب مالک است، رب متصرف است، رب خالق است، رب تدبیر کننده است. این حال اگر یکی از این صفات برای مخلوق میده، این در صفت رب بودن خالق این شرک آورد. شرک این چی میگن؟ شرک در ربوبیت. شرک در ربوبیت چی است؟ که یک فعلی که مخصوص الله هست او را برای کی بده؟
بر مخلوق بده. این شرک در ربوبیت نیست. الحمدلله این مجلس بیبی این جوانا را بیبی ما به دنیای کفر اعلان میکنیم که دنیای کفر اگر هر قدر مصارف بکنی محنت بکنی زحمت بکنی انشالله مصارفت دقت خاک یکسان است. این جوانا اولاد وطن دین است، اولاد با غیرت است، اولاد با شهامت است. از دین خود دفاع میکنه نمیکنه، از فرهنگ اسلامی دفاع میکنه، از راه سنت رسول الله دفاع میکنه. چقدر آماده است برای دفاع سنت. ماشاءالله. ببینه دنیای کفر ببین. نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر، نعره تکبیر.